ورقا رو داریم میبندیم. همونطور که میبینید ورقا اینجوری گوشه داره میفته براشون، میبینید. این یعنی اینکه حیاتی که ما داریم واسش کار میکنیم کجه. البته بگم حالا اون ور 180، اون ور 180 و این ور 230، یعنی تقریبا 50 سانت حیات داره باز میشه. و اینکه آره این ناودونه که اینجوری داره میشه، حالا آخر سر اینا رو با سنگ فرز میبریم و صاف یه دست در میاد.